خب داری میری شیراز؟ درود مردم شریف ایران. نوید افکاری هستم. نوید افکاری هستم از زندان عادل‌آباد شیراز. والله ما بیگناهیم. ماها تو انفرادی و زیرزمین بودم، بارها و بارها پلاستیک کشیدن سرم تا مرز خفگی رفتم، کتفمو شکوندن، دستمو شکوندن، ولی زیر بارشون نرفتم. و اینکه پای خانواده‌م یکی یکی وسط کشیدن. وقتی دیدم برادرم و بابام و شوهر خواهرم رو بازداشت کردن و هم شکنجه روحیمون بدن و هم دستمون از همه جا کوتاه کنن، وقتی حکم بازداشت مادر و خواهرمون نشونم دادن، وقتی وحید و جنوب چشام شکنجه میکردن و دیدم اینا هر کاری ازشون برمیاد، دیگه به آخر خط رسیدم، بریدم. من همه عمرم رو دوشک کشتی گذشت و اگه یه چیزی ازش یاد گرفته باشم همین بس که زیر بار ظلم و دروغ نرم. با گزارش پزشکی قانونی و شاهد عینی و مدارک دیگه ثابت شد که شکنجه شدم. فهمیدم دنبال یه گردن برای طنابشون میگردن. انگار دنبال یه گردن برای طنابشون میگردن. متاسفانه دارم از این بی‌عدالتی، از 2 سال دردی که من و خانواده‌ام کشیدیم و از پدر و مادرم که توی این 2 سال قد 20 سال پیر شدن حرف میزنم. آخرین تیرمونم که از مجاری قانونی جمهوری اسلامی ایران زدیم اثری نداشت و اعاده دادرسیمونم رد کردن. قرار من به حکم خالی از شرافت و عدالت قضات پرونده اعدام بشه. اگرم تا الان سکوت کرده بودیم فقط و فقط به امید اجرای عدالت بود و بس. ولی از این لحظه به بعد من و خانواده‌ام نیاز به کمک داریم. روی صحبت من فقط با ایران نیست. مخاطب من هر آدمیه که دم از انسانیت میزنه و ذره‌ای از شرافت توی وجودش هست. سکوت شما یعنی حمایت از ظلم و ظالم، یعنی حمایت از اعدام شدن یه بیگناه. شنیده بودم سر بیگناه پای دار میره ولی بالای دار نمیره، ولی دروغه. داریم میبینیم که همش دروغ بوده. به حکم دستگاه قضایی جمهوری اسلامی ایران یه بیگناه به اسم نوید افکاری داره هر لحظه به طناب دار نزدیک‌تر میشه و اگه صداشو خفه کنن، اگه تنها بمونه، زندگیشو ازش میگیرن و آبم از آب تکون نمیخوره. حالا من از هر انسان آزاده و حق طلب با هر عقیده و مسلکی که هستن میخوام صدای من و خانواده‌ام باشه، چون شرافت انسانی جز با حمایت از حق و عدالت معنایی نداره.
از کی شکایت نباش بشین ببینم بشین میخوام بزنیم نمیزنه میشونته بشین ببینم از کی شکایت بشین دیگه صحبت نکن من دفاع دارم دفاع دارم شما نمیتونید بیگناه از من بگیرید باید همه شفاف بشه من اول دفاع نکردم شما مردم، من به حکم عقل و انسانیت موظف به حفاظت از جان خودم هستم و از مدارک و مستندات هر آنچه که گواه بیگناهی من موجوده. همه مدارکی که جمع کردیم و مطالبی که دارم میگم برای اینه که اگر من اعدام شدم همه بدونن تو قرن 21 با این همه هزینه و سازوکارهای حقوق بشری و سازمان ملل و شورای امنیت و غیره که انسان بیگناه در حالی که با تمام توانش تلاش کرد و جنگید تا صداش بشنون اعدام شد. بدونید و آگاه باشید اگر من بیگناه اعدام شدم عقل و منطق حکم میکنه که این اولین قربانی بی‌عدالتی این بیدادگاه به اصطلاح عدالت محور نبوده. ما به هر زبونی که بلد بودیم و از هر راهی که به ذهنمون میرسید تلاش کردیم حالیشون کنیم که دارید یه بیگناه میکشید، ولی غافل از این که من و خانواده‌ام از روز دستگیریمون وارد نمایش شدیم که چند تا قاضی و دادگاه ساخته بودن و ما هم عروسکای خیمه شب بازیشون بودیم. الانم نه تریبونی دارم نه پول پارتی. تنها قدرتی که ما داریم انرژی و صدای انسانهای آزادی خواه و ظلم ستیزه. در صورت که من اینجا بلند شم ایشون توی که قبول داری یا نه من بگم نه ایشون به راحتی انکار به دلالت و حکم اعدام من بی خود بی جهت میاد. به کی دلیلی که من نمیگم ها یا نه؟ فقط به این دلیل. من محترم دادستان به جایی که سرتون تو گوش باشه باید من گوش بدید. جلسه بررسی یک اتفاق قتله، یک فاجعه رخ داده. شما سر به گوشی دفاعی داره یا نداری؟ آی طالب شما ناظر جلسه شما با دادستان صحبت نکنید. جناب درجه‌ای که سلب حیات بله من مجازات سلب حیات باشه یعنی یه فایل صوتی خیلی ساده نباشه. واقعا شرم‌آوره. یه فایل صوتی شما ضبط نکردید توی جلسه. قبول دارید که شما آدم بی‌طرفی نیستید؟ ها یا نه؟ شما به اولیاتر در مزان اتهام که نیستن که صحبت کنن. ما در مزان اتهام هستیم. ما تو زندان شکنجه شدیم، تو اداره اطلاعات بلاکیستان شکنجه شدیم. من توی ارشاد 10 روز توی ارشاد بودم، کنار من گفتن نداره خیلی چیزا، کنار من تعرض جنسی صورت میگرفت، فاصله 1 متری من. از مواظب خودت باش که من متهمم. واقعا شما بیشعور بی‌شخصیت وحید افکاری سنگری واقعا بی‌شخصیت. مواظب خودت باش. درود به مردم شریف ایران. الان که دارید صدای منو میشنوید احتمالاً دسترسی منو به تلفن و ملاقات قطع کردن و من یا تو انفرادی ام یا تو زیرزمین زندان. قوه قضاییه و صدا و سیما اعتراف منو به شکل تکه تکه و سانسور شده که روال کارشون هست پخش کردن. چون من بیگناهم و به همین دلیل هیچ سند و مدرکی دال بر مجرمیت من وجود نداره، تنها ابزارشون برای سوء استفاده همینه: اقرار زیر شکنجه. پس لازم میدونم به کمک تجربه‌ای که تو این 2 سال به دست آوردیم هوشیارتون کنم تا اسیر سیاه‌نمایی و مغلطه‌شون نشید. برای این کار فقط باید معقول، منطقی و قانونی پیش بریم. من از ابتدای دستگیریم بیگناهیمو فریاد دادم، چه تو آگاهی و اطلاعات چه تو دادسراها و دادگاهایی که بردنمون. اما بعد از هفته‌ها توی زیرزمین و انفرادی بودن، بعد از ساعت‌ها آویزون بودن به سقف توی اتاق شکنجه و شکستن کتفم، بعد از اینکه ساعت‌ها پلاستیک کشیدن سرمو، بارها مرگ و با چشم خودم دیدم، بعد از اینکه ستوان عباسی و زار معیدی مثل نقل و نبات فوش ناموس بهم میدادن و با لوله آهنی و با توم ساعت‌ها شکنجم دادن و دستمو شکوندن، بعد از بازداشت پدر و برادر و شوهر خواهرم و پرونده سازی برای اونا، بعد از نتیجه ندادن چندین هفته اعتصاب غذای خودم و وحید، بعد از شنیدن خبر خودکشی وحید که با شیشه رگ گردنش زد و به کما رفت،
و البته با معجزه زنده موند. بعد از اینکه وحید دوباره خودکشی کرده، این بار 3 تا مشت قرص خورد و بازم به کما رفت و بعد از چند روز با احیای قلبی برگشت. بعد از دیدن حکم بازداشت مادر و خواهرم و تهدید به بازداشت فوری اونا و بعد از شکنجه هایی که از بیانشون شرح دارم که البته هر شخصی که تجربه حضور توی بازداشتگاه وزارت اطلاعات رو داشته باشه میدونه چی میخوام بگم. آیا راهی جز تن دادن به اعتراف تحمیل شده داشتم؟ کی میتونه ادعا کنه که اگه جای من بود راضی به ادامه داشتن این شرایط میشد؟ من شاهد دارم که دست من آقای عباسی شکونده. شما بگید نه نمیشه. من صحبت دارم. ما بیکار نیستیم بریم. من صحبت دارم. من یک سال حالا ببینیم قانون چی میگه. به استناد قوانین صریح اساسی و مدنی و کیفری و مجازات‌های اسلامی کشورمون، اقراری که در پی آزار و اذیت و شکنجه روحی و جسمی گرفته بشه هیچ گونه اعتبار و وجاهت قانونی شرعی نداره که از جمله به ماده 169 و 168 و 578 قانون مجازات اسلامی و اصول قانون اساسی اشاره میکنن. تو این 2 سال جز قانون شکنی و ظلم و توهین و شکنجه و پرونده سازی و دروغ چیزی ندیدیم. به دادسرای تخلفات کارکنان دولت نامه زدم و از بازپرس و افسر پرونده و رئیس شعبه قتل و آگاهی به خاطر شکنجه ها شکایت کردم. گفتن باید پزشکی قانونی نظر بده. با گزارش پزشکی قانونی دکتر محمد نمازی متخصص جراحی دست و سرجری شکستگی دستم تایید شد. گفتن باید شاهدم داشته باشی. آقای سید شاهین ناصری که شاهد عینی شکنجه شدن من تو بازداشتگاه بود به شعبه 5 دادسرای احضار شد و مطابق با احکام قرآن سوگند خورد و شکنجه شدن و شهادت داد، ولی فایده این نداشت و دیوان عالی کشور با وجود تمامی این مدارک که همشون منتشر خواهند شد توی حکمش نوشته ادعای شکنجه از سوی متهم نوید افکاری مدلل به دلیل قاطعی نیست. شما بگید من دردمو باید به کی بگم؟ من فقط ادعای شکنجه شدن نکردم. عکس رادیولوژی، گزارش پزشکی قانونی و شهادت شهودی که مطابق با موازین شرعی سوگند خوردن و شهادت دادن اثبات کننده ادعای منه، ولی کوش شنوا. قوانین تا وقتی اجرا نشن مشت کاغذ باطله بیشتر نیستن. برای اثبات شکنجه شدنم چه مدرکی باید ارائه میدادم که ندادم؟ به کی و کجا باید نامه میدادم که ندادم؟ تو همین زندان 10 نفر فقط با شهادت یه شاهد که وقوع قتل دیده به اعدام محکوم میشه. پس فرق این 2 شهادت چیه؟ من به دادستان وقت استانم نامه زدم و از سرگرد اسماعیل نیکبختی سلطان ابوالقاسم عباسی شکایت کردم، ولی از دادستانم جز قانون شکنی چیزی ندیدیم. و اونم شکایتمون رو به بازپرس پرونده اصلی یعنی افشین درشوری ارجاع داد. مثل روز برامون روشن بود که برنامه‌شون چیه. آقای شاهین ناصری رو احضار کردم، ولی به جای اجرای قانون و اخذ شهادت ایشون با توهین و تهدید و فحاشی از اتاقش بیرون انداخت و پرونده شکایت رو به همین سادگی مختومه کرد. بازم دست از تلاش نکشیدیم. به دادسرای نظامی و رئیس کل دادگستری استان فارس، بازرسی و دادستانی کل کشور، امام جمعه شیراز، دادسرای انتظامی قضات، سازمان حقوق بشر مستقر در ایران، حفاظت اطلاعات قوه قضاییه، هر جایی که به ذهنمون میرسید نامه زدیم و شکایت کردیم، ولی رنگ از عدالت ندیدیم. خرداد سال 98 به شعبه اول دادگاه انقلاب اعزام شدم. محمود ساداتی رئیس دادگاه انقلاب و قاضی شعبه بدون هیچ مقدمه‌ای و بدون اجرای قوانین جلسه دادگاه بعد از خوندن آیه 33 سوره مائده گفت شما محارب و دشمن خدا هستید و به زودی در مصلی نماز جمعه شاهچراغ خودم اعدامتون میکنم. اواخر مرداد ماه 99 یعنی بعد از گذشت 14 ماه از این موضوع بخشی از نقشه‌هاش عملی کرد و حکم محاربه من و وحید صادر کرد. تو این بیدادگاه که قاضی شعبه 2 هم مستشارش بود، آقای محمود ساداتی کاملا بی‌توجه به دفاعیات ما و اینکه حتی یه سر سوزن هم دلیل برای گناهکار بودن ما وجود نداره گفت
اینجا دادگاه انقلابه، ما نیاز به دلیل و مدرک نداریم. روز اعدامت حتما میام و جون کندن تو تماشا میکنم. گفتیم طبق قانون یه نسخه از حکم باید به ما بدید. گفت باید و نباید من تعیین میکنم. خانواده شما با این حکم میتونن پناهندگی بگیرن. از حکم پیش من میمونه. خب واضحه که قتل بزرگترین جنایت دنیاست و هر کشوری متناسب با قوانین خودش قاتل رو به اشد مجازات محکوم میکنه. حالا ببینید قتل یک انسان بیگناه به دست یک سیستم عظیم به نام قوه قضاییه جمهوری اسلامی ایران که اساس تمامی شعارهاش اجرای عدالت و حق طلبیه چقدر تأسف‌بار و وحشتناکه. منم داشتم زندگیمو میکردم، کارگری میکردم و کشتیمو ادامه میدادم و الان تیغ اعدام کاملا روی گردنم حس میکنم. پس ممکن بود هر کدوم از جوانای دیگه این مملکت به حکم قرعه دستگاه قضایی جای من بیاد. تو این 2 سال هیچ عدالتی ندیدیم و حالا من از شما میخوام که قضاوت کنید و انتخاب کنید که من و خانوادم لیاقت کمک و نفس گرم شما رو داریم یا نه. نگوگن میخورم که پشیمون میشید. بلا به کلام الله مجید، به کلام الله مجید. نگوگن میخورم که پشیمون میشید و من ذره ای از مرگ ترس ندارم، چون کاملا بیگناهم. حبیب خورشید فریاد خواند جهان را سراسر سوی